چگونه می توانیم پیام های واتساپ دیگران را در واتساپ خود ببینیم بدون اینکه آنها متوجه شوند؟ سلام دوستای عزیز، در این ویدیو امروز یک روش کامل را به ثبوت برای شما نشان می دهیم، آن هم بدون استفاده از هیچ اپلیکیشن. قبل از فعالسازی این طریقه یک نکته مهم را یادآوری می کنم. در قسمت آخر ویدیو به یک روش دیگر هم اشاره شده که با آن می توانیم پیام های دیگران را به صورت مستقیم ببینیم. برای فعالسازی این طریقه اول واتساپ را باز کنید، بعد روی سه نقطه در بالا کلیک کنید. وقتی روی آن کلیک کنید چند گزینه برای شما ظاهر می شود. از بین آنها آخرین گزینه که به نام سیتینگز یا تنظیمات است انتخاب کنید. بعد از آن گزینه پرایوسی یا حریم خصوصی را انتخاب کنید. در اینجا گزینه های مختلفی وجود دارد، اما شما گزینه ششم که رید ریسیپتس نام دارد انتخاب کنید. وقتی این گزینه را خاموش کنید، یعنی در حالت عادی روشن است اما با کلیک کردن غیر فعال می شود. بعد از آن هر کسی که برای شما پیام بفرستید، حتی اگر شما پیام را ببینید، آنها متوجه نمی شوند که شما پیام را خوانده اید. حالا برای شما ثبوت این روش را هم نشان می دهیم. دوستا ببینید، من به این شخص پیام ارسال کردم. دو تیک ها ظاهر می شوند. در ابتدا این تیک ها خاکستری بودند، اما وقتی آن شخص پیام را دید این تیک ها آبی شدند و من فهمیدم که پیام خوانده شده است. اما اگر آن شخص این طریقه را فعال کرده باشد، حتی اگر پیام را ببینید تیک ها همچنان خاکستری باقی میمانند و من نمیفهمم که پیام دیده شده یا نه، همانطور که در تصویر میبینید. یک نکته مهم دیگر، اگر شما می خواهید به واتساپ یک شخص دیگر دسترسی پیدا کنید و آن را کامل کنترل کنید، این روش را در ویدیوی بعدی برای شما نشان می دهم. اگر می خواهید آن ویدیو را ببینید، حتما کامنت بگذارید و کانال را هم سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای جدید با خبر شوید.